سلام، من پویان هستم، با یکی دیگر از ویدیوهای کانال پویان آرک اومدم تا با هم این بار اصطلاحات و واژگان تخصصی معماری رو بررسی بکنیم. لازم به ذکر که قبل از شروع بگم این ویدیو مخصوص کسانیه که به دنبال پیدا کردن کار در رشته تخصصی معماری هستن و شاید قصد مهاجرت به کشور کانادا و یا آمریکا رو دارن. این اصطلاحاتی که امروز با هم کار میکنیم میشه گفت اصطلاحات رایج در کار روزانه و روزمره در کشور کانادا هستند. قبلا براتون یه ویدیو آماده کرده بودم راجع به منابعی که نیاز دارید برای ورود به بازار کار. حتما لینکش رو اینجا براتون قرار میدم، بهش رجوع بکنید، به دردتون میخوره. توی کتاب گلاسری آف هاوسینگ ترمز اومده بر اساس حروف آلفابت، بر اساس اولین حرف همه رو دسته‌بندی کرده. چون تایممون هم محدوده و میدونم هر ویدیو ممکنه حوصله سر بر بشه، من تصمیم گرفتم که مهمترین واژگان و اصطلاحات رو اینجا با هم بررسی بکنیم، به خاطر که هم ممکنه خسته کننده باشه هم زمان زیادی ببره. برای همین تاکید میکنم خیلی بهتره که خودتون این کتاب رو کامل بخونید. من اینجا مهمترین و شاید نکته دارترین واژگان و اصطلاحات رو با شما بررسی بکنم. در کاور هر ویدیو من حرفی که باهاش این واژگان شروع میشه رو قرار میدم و سعی میکنم در اون ویدیو بیشتر اصطلاحاتی که داریم با هم بر اساس شروع با همون حرف باشه. مثلا امروز با هم حرف A رو بررسی میکنیم. اگر از این سبک محتوا ویدیو خوشتون میاد و اگر دوست دارید دانش معماری خودتون رو بالاتر ببرید، حتما کانال پویان آرک رو سابسکرایب بکنید و یادتون نره برای اینکه ویدیوهای آینده رو دست ندید حتما علامت زنگوله رو بزنید. خب بریم ویدیو امروز رو با هم شروع بکنیم. اولین واژه‌ای که با هم می‌خوایم اینجا بررسیش بکنیم یا اصطلاحی که می‌خوایم با هم بررسیش بکنیم above grade هست. خب میشه گفت واژه اصلیش grade، ولی چون به خاطر وجود above الان تو بخش A اومد. پس قبل از اینکه بررسیش کنیم ما اول باید بدونیم grade چیه. اگر خاطرتون باشه در ویدیوی قبلی که داشتم توضیح میدادم براتون که چقدر مهمه که اصطلاحات و واژگان تخصصی معماری رو بلد باشیم، براتون از اهمیت واژه grade گفتم و چند تا مثال براتون زدم. حتما اون ویدیو رو دوباره ببینید تا یه پیش زمینه داشته باشید. و الان داریم میایم که خود گرید رو بررسی بکنیم. گرید چیه؟ با حرف جی شروع میشه و ما قطعا تو بخشی که داریم راجع به واژگانی که با حرف جی شروع میشن صحبت میکنیم دوباره به گرید برمیگردیم. ولی خب اینجا به ناچار باید واژه گرید رو با هم بررسی بکنیم. خود گرید the average level of the ground surface around the foundation wall can also mean the side surface slope or gradients that can be modified by cut and fill. یک شکل برای درک بهتر این واژه هست که من اینجا براتون قرار دادم. فکر کنید ساختمان شما چندین وجه داره که حالا اگر بخوایم به چهار وجه اصلی که حالا شمالی، جنوبی، شرقی، غربی میشه اینو تقسیم بکنیم، هر وجه این ساختمان یک توپوگرافی خاصی داره، یک خط زمینی داره. این خط زمین یک قسمت فوقانی داره و یک قسمت قعری داره و ما اگر یک خط فرضی برای هر وجه در نظر بگیریم که میانگین بالاترین تراز توپوگرافی و پایین ترین تراز توپوگرافی هست، اون یه میانگینیه که میتونیم ترسیمش بکنیم. بر فرض مثال الان در قسمت غرب این ساختمان ما بالاترین تراز رو اینجا داریم، پایین ترین تراز رو اینجا داریم و میانگینش در جبهه غربی ما میشه این خط. در قسمت جنوبی ما هم همینطور به همین شکل این تعیین شده، در قسمت شرقی این تعیین میشه و در قسمت شمالی هم این تعیین میشه. حالا وقتی که این خطهای میانگین توپوگرافی رو در هر وجه معلوم کردیم، میان پایین ترین خط میانگینی که مشخص میشه در یک وجه رو به عنوان grade در نظر میگیریم. The lowest average ground level to determine grade. اینجا اومده این ساختمون رو تمام وجوهش رو بررسی کرده، توپوگرافی بالا رو و توپوگرافی پایین ترازش رو میانگین گرفته و دیده تو قسمت شمالی ساختمون پایین ترین ترازی که میفته علاوه میانگین
اون رو به عنوان گرید مبنا در نظر میگیره برای کل ساختمان. اما این میشه بخش اول توضیحی که اینجا به ما داده. اینجا گفته can also mean، یعنی یه معنی دیگه هم براش قائل شده که این میتونه یه خورده درد سرساز باشه. این معنی دوم که میتونه درد سرساز باشه اینه که ممکنه که خود خط زمین رو هم در برخی جاها به عنوان grade ازش یاد بکنن، یعنی هر جا که خط زمین مشاهده شده grade تعبیر بکنن و این میتونه یه خورده دوگانگی بره. من از شما میخوام تعریف اول رو بیشتر برای کارهای تخصصی خودتون در نظر داشته باشید. یه مثال از تعریف دوم هم در اسلاید آینده میزنم که بیشتر این براتون جا بیفته. حالا میتونیم به تعریف above grade برسیم. Part of a structure or site feature that is above the adjacent finished ground level. با ترسیم یک شکل بهتر میتونیم این قضیه رو درک بکنیم. شما فرض کنید که من یه همچین خونه ای دارم. اینجا خط زمینه، زمین توی شیبه، در این سمت یه تراز خط زمین داریم، در این سمت یه تراز خط زمین، پس قاعدتاً باید میانگین این دوتا تراز رو به عنوان تراز گریدمون در نظر بگیریم. هر فضایی از این ساختمان که یا روی گرید اومده یا بالاتر از اون قرار گرفته میشه به عنوان above grade. حالا at grade رو داریم. The elevation of part of the structure or site feature that is at adjacent ground level. من اینجا یه مثالی براتون میزنم که یادتون رو گفتم یه معنی دیگه هم داره گرید، که ممکنه که خط زمین رو به عنوان گرید در نظر بگیرن. یه مرجعی رو من دیدم به نام Real Estate Council آلبرتا که این از استان آلبرتا هست، اومده استایل‌های مختلف به ساختمان‌های مسکونی در آلبرتا رو به گونه کنار هم آورده که خط زمین رو در هر بخشی از ساختمان به عنوان گرید معنی کرد. خب همینطور که میبینید دیگه خبری از اون میانگین گرفتن نیست و این یه خود ممکنه براتون دوگانگی ایجاد کنه. پس من ازتون خواهش میکنم که معنی اول رو بیشتر به ذهن داشته باشید، اما بدونید که در برخی جاها میتونه خط زمین هم به عنوان گرید تعبیر و تفسیر بشه. اما ملاک بیلدینگ کد کانادا و آیین‌نامه‌ها و مقرراتی که توی سیتی هال یا همون شهرداری ها تدوین میشه بر اساس همون گریدی که ما داریم ازش صحبت میکنیم که تعریف اول که همون میانگینه. وقتی ما میگیم یه چیزی در ات گریده یعنی اینکه ترازش با تراز گرید یکیه، یعنی در واقع همجوار همدیگه هستن. واژه بعدی که میخوایم با هم بررسی بکنیم Air Vapor Barrier هست. همیشه این دوتا رو جدا میارن، یعنی Air Barrier و Vapor Barrier که خیلی مهمه و همیشه این دوتا در پوسته ساختمان دو لایه تعیین کننده برای عمر ساختمان شما، برای عمر پوسته ساختمان شما و برای حفاظت از شرایط داخلی ساختمان شماست و خیلی خیلی حیاتیه. در ایران این دو واژه دوتا اسم دیگه دارن که من دوست دارم اینجا براتون بگم این دوتا اسم رو. Air Barrier رو بهش ما میگیم هوابند، توی ایران خیلی مصطلح هست میگن لایه هوابند، و لایه بخاربند. Vapor Barrier رو به عنوان لایه بخاربند ازش یاد میکنن که اگر در ایران در کار دیتیل دیزاین باشید و در کار پوسته، طراحی پوسته و نمای ساختمان باشید، حتما این لایه هوابند و بخاربند به گوشتون خورده و باهاش آشنا هستید. خب حالا تعریف Air Barrier چی هست؟ The combination of durable, structurally supported and impermeable materials incorporated into the building envelope continues around the interior conditions volume of the building inclusive of ceiling, exterior walls, windows, door, foundation walls and floors and seal together to stop the indoor outdoor movement of air. اگر بخوام ساده بکنم این تعریفو، Air Barrier به عنوان یک لایه که ما میایم دور تا دور ساختمان در داخل پوسته ساختمان قرارش میدیم تا کنترل بکنیم حرکت بیرون به داخل و داخل به بیرون هوا رو. در واقع یک جورایی ما میایم با این داخل ساختمانمون رو از لحاظ جریان هوا سیل میکنیم، اجازه نمیدیم هوا خارج بشه و داخل بشه و کنترل میکنیم هوا رو.
ویپر بریر یا همون تو بعضی جاها من دیدم ویپر رو در واقع یو به کار نمیبرن، وی ای پی او آر هم ممکنه استفاده بشه برای به کار بردن ویپر. به صورت عام ویپر به معنای بخار هست. خب تعریفش چیه؟ Material used in the house envelope to retard the passage of water vapor. پس میگه متریالی که ما در پوسته ساختمان و مثلا از خونه استفاده میکنیم. یه خود این تعریف غلطه چون نوشته house envelope. این میتونه برای building envelope هم باشه، یعنی هر ساختمان. متریالیه که ما استفاده میکنیم در پوسته ساختمان تا جلوی بخار و آب رو بگیریم و نذاریم اینا به داخل ساختمونمون نفوذ پیدا کنه و حتی یه جوری کنترلش میکنیم که پوسته ما رو هم، پوسته ساختمونمون رو هم از بین نبره. Called a vapor retardant in the US. پس این تفاوته اینجا مشخصه. حالا من اگر بخوام بهتر براتون توضیح بدم، خب واقعا با تکست نمیشه متوجه شد خب منظورمون از اینا چیه. توی اسلاید بعدی من رجوع کردم به یکی از پروژه‌هایی که خودم درش بودم. این ساز چوبی نیست و ما با CFS یا همون Cold Form Steel Structure اون ساختمون رو بنا کردیم. همونطور که می‌بینید من اینجا استاد و رانر دارم، این سازه فلزی مقاطع سردنورد رو اینجا من داشتم که توی ایران بابتره، توی کانادا به خاطره که دیگه میان المان‌های سازه‌ایشون رو بیشتر چوبی در نظر می‌گیرن برای خانه کمتر استفاده میشه. ما داریم الان مقطع از پوسته یک ساختمان رو میبینیم که این بخشی از دیتیل اونه. عایق حرارتی اینجا قرار گرفته که ممکنه پشم سنگ باشه، اینسولیشن به اصطلاح. چیزی که میخواستم روی این دیتیل بهتون توضیح بدم محل قرارگیری ویپر بریر و ایر بریر. خیلی مهمه این قضیه، خواهشن جدی بگیرید چون توی کار تخصصی خودتون با این قضیه بارها سر و کار دارید و باید بدونید. توی یکی از اینترویوهایی که من رفتم یکی از سوالاتی که بهم کردن در خصوص این دوتا لایه بود که اینها کجا قرار میگیرن. پس خیلی مهمه. در این دیتیل لایه ایر بریر در که من با رنگ قرمز مشخصش کردم در این پوزیشن قرار داره و لایه ویپر بریر در این پوزیشن. حالا چرا اینها اینجا هستن؟ وقتی که ما عایق رو در بیرون ساختمان، در بیرون سازمون قرار میدیم در داخل پوسته، اختلاف درجه حرارت ایجاد میکنیم به خاطری که وجود این عایق باعث میشه که ما بیرون و داخل ساختمانمون علاوه بر حرارتی متفاوت باشه. همین اختلاف و همین افت حرارت سبب پدیده میعان میشه. قبل از اینکه بیشتر ادامه بدم یه تصویری رو دارم از 3D این دیتیل براتون نشون میدم که موقعیت این دیتیل رو بهتر درک بکنید. چیزی که میخوام الان توجه شما رو بهش جلب بکنم موقعیت عایق حرارتی و اینکه به تبع اون چجوری ما باید متوجه بشیم ویپر بریر کجا قرار میگیره و ایر بریر کجا. توی این تصویری که دارید میبینید پس قرمز ایر بریر ماست، لایه هوابندمونه و این قسمت صورتیه که روش لایه ویپر بریر قرار میگیره چون دقیقا پشت اینسولیشنه. یک تصویر دیگه داریم برای اینکه اینو بهتر متوجه بشید. یک دیتیل دیگه هست که ما نمامون آجوریه، اومدیم یک جای اینسولیشن رو در پشت نمای آجوریمون کار کردیم و پشتش بحث سازه این ساختمان رو داریم. در جایی که اینجا مشاهده میکنید ما منهای 20 درجه فرانهایت رو مثلا داریم، بیرون سرده، به محض اینکه عایق حرارتی رو داریم داخل ساختمان یهو 70 درجه فارنهایت میشه. در این دیتیلی که من براتون قرار دادم مشخص شده که تفاوت دمای داخل و بیرون در قسمت اینسولیشن چگونه تغییر میکنه و ما افت حرارت رو چجوری داریم و تغییر حرارت رو ما اینجا چجوری داریم و همینجا مستعد پدیده میعان. و ما همیشه در جایی که این افت حرارت رو داریم به سمت داخل لایه ویپر بریر رو قرار میدیم و در پشت اون برای اینکه محافظت بکنیم از عایقمون ایر بریر رو قرار میدیم. در جایی که بیشتر این تغییر حرارت رو داریم دقیقا در پشت اینسولیشن به خاطر پدیده میعان باید اینجا چون تعرق صورت میگیره
باید لایه ویپر بریر رو داشته باشیم، به خاطری که اون تعرق و بخاری که اینجا در پشت نمای ما صورت میگیره، در پوسته ما صورت میگیره، به داخل نفوذ نکنه. و چون اینجا عرق میکنه، در واقع اینجا خیس میشه، خب ما این لایه رو قرار میدیم، ولی این آب ممکنه به این پشم سنگ یا این عایق حرارتی که داریم برسه و باعث ایجاد مولد، کپک، قارچ بشه و بوی بدی داشته باشه و به مرور عایق ما رو از بین ببره. لایه هوابند دو تا کار میکنه: یک، ساختمان رو از لحاظ جابجایی هوای داخل و بیرون کنترل میکنه و اجازه تنفس به عایق حرارتی که در پشتش بخار ایجاد شده توسط تعرق رو هم میده، در واقع باعث میشه که جلوی مولد یا همون قارچ و کپک گرفته بشه و عایق از بین نره. یک قاعده دیگه ای هم داریم که بخوام از این راه هم به شما توضیح بدم. جایی که مرز فضای تر و خشک ما هست، محدوده تر و خشک ما هست، رو همیشه مکان ویپر بریر، اختلاف درجه حرارت ما، بیشترین اختلاف درجه حرارت ما در این خط بحرانی قرار داره. پس همیشه در نظر داشته باشید جایی که ویپر بریر قرار میگیره، در واقع نقطه ای از ساختمان ماست که ما اجازه ورود رطوبت رو تقریبا دیگه نمیدیم. پس پشتش میشه فضای خشک و جلوش میشه فضای تر. پس این میتونه یه معیار خوبی باشه تو ذهنتون که در هر دیتیلی بدون جای ویپر بریر کجاست و به تبع اون برای حفاظت از لایه اینسولیشن یا همون عایق بیاید لایه هوابند رو قرار بدید و خود ساختمانتون رو هم با این کار سیل کردید. بیشتر نمیتونم توضیح بدم، فقط به صورت گذرا اینجا داشتیم بهش اشاره میکردیم، به خاطر اینکه خیلی این مبحث میتونه گسترده تر باشه، در اقلیم های مختلف میتونه دیتیل های اساسی تری بگیره، در سیستم های مختلف میتونه شکل این لایه ها متفاوت باشه و من حتما در آینده در یک ویدیوی دیگه براتون راجع به لایه ایر بریر و ویپر بریر صحبت میکنم. خب بریم واژه بعدی. Air tightness, the ability of the house building envelope or a component of the building envelope to resist air leakage. قابلیت یا شاخصه که یک ساختمان داره برای اینکه اجازه خارج شدن هوا رو بگیره. Leakage یعنی نشت. Air leakage یعنی نشت هوا. بیشتر air tightness مخصوص هوای داخله، یعنی میخواد بگه که اجازه نمیده هوای داخل به بیرون درز پیدا بکنه. یه شکل اینجا من براتون ترسیم کردم. این شکل داره میگه که اگر یک ساختمانی ایر تایتنس داشته باشه، هوای داخل رو به صورت کامل نگه میداره و اجازه هدر رفت هوای داخل به بیرون رو نمیده. ایلیکیجی که در معنی این ایر تایتنس هم به کار برده شده براتون باید مرور بکنیم اینجا. The uncontrolled flow of air through a building envelope or a component of a building envelope as a result of a pressure difference. اون قسمت آخر رو بعداً توی حرف آی و ای بهش میرسیم و براتون توضیح میدم، خیلی چیز مهمی نیست الان. ایر لیکیج کجا میتونه صورت بگیره؟ دقیقاً در جاهایی که مثلا یک پنجره رو ما قرار میدیم، در هر جایی که امکان درز و نشتی وجود داره. حالا ما تو این شکلی که گذاشتم چون یه پنجره بود ازش استفاده کردم تا بهتون توضیح بدم که در کجاها میتونه این ایر لیکیج صورت بگیره. واژه بعدی که میخوایم به سراغش بریم ادیک هست. ATIC که اینجا ادیک خونده میشه، خواهش اتیک نگه. The space between the upper floor ceiling and the roof or between a knee wall and a sloping roof also called roof space. بخوام اتیک بهتون توضیح بدم، همون به اصطلاح خودمون میشه اتاق زیر شیروانی، یعنی جایی که فضایی که ما بین شیروانیمون یا سقف شیبدارمون با قسمت طبقه پایینی ساختمان قرار داره. ونتیلیشن این فضا بسیار مهمه و اهمیت داره، به خاطر اینکه اگر اجازه ندید در قسمت عدیقتون هوا در جریان نباشه، اتفاقات خیلی وحشتناکی رو در تابستان و زمستان تجربه میکنید.
همینطور که در این شکل معلومه در سامر و همون تابستون باعث میشید که هوای داغ از طریق بام نفوذ پیدا کنه به داخل ساختمان و در زمستان هم شما اجازه میدید که بیرون سرد داخل رو به شدت گرم میکنید و همون پدیده میعان صورت میگیره. شما باعث میشید که اون برفی که باریده بخواد آب بشه و پدیده قندیل رو داریم که خیلی خطرناک میتونه باشه. در زمستان شما با بازگذاشتن عتیق میتونید در واقع یک عایق حرارتی به عنوان هوا و یا یک پیشفضایی زیر روفتون داشته باشید تا بتونه خودش در نقش یک عایق عمل بکنه و شرایط آسایش رو در داخل بهتر فراهم بکنه. پس یک روی کرده بسیار فوق‌العاده در خانه‌های کانادایی و در خانه‌هایی که به صورت عمومی دارای سقف شیروانی هستن اینه که فضای زیر بام رو فضای ونتیلیشن ایجاد بکنیم و اجازه بدیم جریان هوای بیرون در زیر بام ما هم بیاد و گردش داشته باشه. در واقع میشه گفت زیر شیروانی شما دماش با دمای بیرون تقریبا باید یکی باشه، مگر اینکه بخواید استفاده کاربری از اون زیر داشته باشید، به عنوان یک فضا ازش استفاده کنید که اون وقت مجبورید همه چیز رو در لایه روف به عنوان اینسولیشن به کار ببرید و کار دیتیلینگ و تمهیداتی که باید انجام بدید دو چندان سخت‌تر می‌کنه. اصطلاح دیگه‌ای که داریم اینجا airway هست، the space left between roof insulation and roof decking to allow free movement of air. حالا وقتی که ما باید روف رو هم عایق بکنیم در حالتی که میگم اجازه جریان هوا رو خیلی ندادیم، وقتی که در داخل روفمون عایق حرارتی گذاشتیم، همون پدیده کندانس دوباره میخواد صورت بگیره، به دلیل اینکه زیر شیروانیمون قطعاً به خاطر فضای داخلیمون کمی گرم‌تره یا میتونه خیلی گرمتر باشه اگه فضا رو بسته باشیم و دوباره بیرون سرده و این پدیده کندانس میتونه در داخل اتفاق بیفته در جایی که این اختلاف درجه حرارت بسیار شدیده. برای اینکه از این جلوگیری بکنن و لایه عایق حرارتی رو هم حفظ بکنن، میان یه قسمتی رو به عنوان اینجا من براتون مشخص کردم با لاین آبی، یک فاصله رو در نظر میگیرن بین عایق ما و جایی که روف هست برای اینکه جریان هوا بتونه صورت بگیره و این مسیری که باز میکنن برای این جریان هوا زیر روف رو بهش میگن airway. حالا توی اینجا در نظر گرفته تماما عایق حرارتی یا insulation، این میتونه کاملا باز باشه و عایق فقط توی این قسمت بالای سیلینگ آخرین طبقه قرار بگیره، یا میتونه کل این فضای زیر بام عایق باشه بنا به اون تمهیداتیه که اون شخص خواسته برای کنترل شرایط داخل داشته باشه. پس airway فضاییه که ما باز میذاریم برای جریان هوا که عایق بتونه اجازه تنفس داشته باشه، باممون بتونه اجازه تنفس داشته باشه. ادیک هچم به اون روزنه یا اون دریچه‌ای میگن که ما اجازه دسترسی میدیم به فضای زیر اتاق شیروانی. در خیلی از این فیلم ها شما حتما اینو دیدین، یه نردبون میذارن، یک دریچه‌ای باز میشه و میرن به اتاق زیر شیروانی دسترسی پیدا میکنن. به این ما میگیم ادیک هچ، the opening to an attic. واژه بعدی که میخوایم بررسی بکنیم airwell هست، a space within a building enclosed by walls partially or totally open to the outside air at the roof and designed to ventilate service rooms such as bathroom and kitchens. یه جورایی از این تعریف شاید متوجه شده باشید، خیلی تعریف شبیه همون پاسیو یا به اصطلاح ویدی بود که ما توی ایران میگفتیم، ولی اینجا به عنوان airwell این رو میشناسن، در واقع فضایی که در داخل ساختمان قرار میگیره برای اینکه اجازه بده ساختمان تنفس بگیره، فضاهای خدماتی نظیر آشپزخونه و سرویس های بهداشتی بتونن از این استفاده بکنن برای هم بحث تهویه و هم نور رسانی به داخل ساختمان هایی که یا علاوه ارتفاعی بلندن یا انقدر کشیدن که ما میخوایم برخی از واحد ها به صورت غیر مستقیم از خود این airwell استفاده کنن، از همین پاسیو یا همون void استفاده بکنن. در ایران ما خیلی به این فضا میگفتیم پاسیو و فکر کنم یه جورایی هم اشتباهه. اصطلاح بعدی که میخوایم بررسی بکنیم با هم building area هست. building area یا مساحت ساختمان
بسیار مهمه به خاطر که تعریفش کاملا با تعریف ایران متفاوته و باید خوب بدونید که راجع به چی داریم صحبت میکنیم وقتی از بیلدینگ اریا صحبت میکنیم. The maximum projected horizontal area of the building at or above grade within the outside perimeter of the exterior walls or within the outside perimeter of the exterior walls and the center line of firewalls. بخوام سریع رو بهتون توضیح بدم که یک تعریفی هم توی بیلدینگ کد ازش اومده. Building area means the greatest horizontal area of a building above grade within the outside surface of exterior walls or within the outside surface of exterior walls and the center line of firewalls. خب نمیخوام خیلی گیجتون کنم. روی این شکل کامل با هم بررسیش میکنیم و متوجه میشید که الان building area به چی میگن. شما فرض کنید که ساختمانتون رو از بالا میبینید. آنچه که از بالا میبینید تصویرش روی زمین یک خط میفته روی زمین سایتتون. اون خط مساحتش میشه بیلدینگ اریای شما، مساحت ساختمان شما. مثل ایران نیست که ما راجع به تراکم صحبت بکنیم یا بیام جمع طبقات رو با هم در نظر بگیریم. در واقع میشه گفت از بالا آن چیزی که پروژکت میشه تصویر میشه روی زمین میشه بیلدینگ اریای ما. فکر کنید ساختمان ما این شکلیه، یه قسمت بیرون رفته داره. ما اگر این پروژکت بکنیم آن چیزی که از بالا داریم میبینیم به سمت زمین، بیشترین طبقه که داریم میبینیم طبقه وسط هست که با نارنجی پررنگ من برای شما نشون دادم. این طبقه میشه مساحت ساختمان ما، بیلدینگ اریای ما، که همون 1500 اسکوئر میتر هست. ایرلاک اینتری چی هست؟ حتما تو خیلی جاها رفتید توی شاپینگ سنتری دیدید که یک در اصلی داره باز میشه به یه پیشفضایی که یک در اصلی تری دیگه هم جلو هست که بعد به فضای اصلی شما راه پیدا میکنی. در واقع دو تا در قسمت ورودی قرار میدن و بین این دو تا در یک راه رو و یک دالانی هست. فلسفه وجودیش اینه که خب ما کلی انرژی گذاشتیم ساختمان اصلی رو توسط تأسیسات، توسط الزاماتی که توی پوسته رعایت کردیم، اتفاقات، تمهیدات ویژه‌ای که دیدیم، اینا رو در نظر گرفتیم تا شرایط داخل ساختمان رو استیبل نگه داریم، پایدار نگه داریم. حالا اگر در بیرون به واسطه یک فضای شلوغ هی باز و بسته شه، میزان اتلاف انرژی و به تبع اون شرایطی که تو اون ساختمون داریم از بین میره، هی این در باز و بسته شه. میان یه پیشفضایی رو برای این فضای اصلی تر در نظر میگیرن و اون فضای کوچیکتر رو دچار تغییر و نوسان میکنن. پس ایلاک اینتری فلسفهش اینه که ما میایم پیشفضایی ایجاد میکنیم برای اینکه تغییرات ناشی از ورود و خروج افراد به ساختمان در یک فضای کوچکتر کنترل بشه و فضای اصلی تر کمتر دچار پرتی حرارتی و از بین رفتن انرژی بشه. خب امیدوارم از واژگان امروز خوشتون اومده باشه، با هم اینا رو یاد گرفتیم و قطعا برای بعضی اینها جنبه مرور داشته. ولی یادتون نره که این تازه شروع ویدیوی ما از مجموعه لغات و اصطلاحات تخصصی برای ورود به بازار کار در کشور کاناداست. این حرف A بود، ما حرفای دیگری هم با هم داریم و واژگان دیگه‌ای هم هستن که خیلی نیازه یادشون بگیریم. پس ما قرار ویدیوهای آینده‌ای داشته باشیم که خیلی نکات مهم و خوبی در داخلش هست. عدسش ندید، حتما سابسکرایب بکنید، علامت زنگوله رو بزنید تا بتونید ویدیوهای آینده را دست ندید.